سلام دوستان عزیزم، امیدوارم پر انرژی و شاد باشید و حالتون خوب باشه. اینجا مرکز خرید میلاد نور تهرانه که در شهرک غرب تهران قرار داره. مرکز خرید میلاد نور از قدیمی ترین و بهترین مراکز خرید در تهران و حتی ایرانه. تا آخر ویدیو همراه من باشید تا مشخصات مجتمع و قیمت بعضی از اجناس رو بهتون بگم. مرکز خرید میلاد نور 6 طبقه داره که هر طبقه به کالای خاصی اختصاص داده شده. 357 واحد تجاری تو این طبقات فعالیت دارن و شما میتونید انواع پوشاک مردونه، زنونه، بچگونه، انواع لوازم آرایشی و بهداشتی، سرویس خواب، لوازم دکوراتیو، موبایل فروشی و لوازم جانبی موبایل و طلا و جواهرات رو از این مرکز خرید خریداری کنید. مجتمع تجاری تفریحی میلاد نور سال 1378 هجری شمسی افتتاح شده و معماری اون رو از کشورهای اروپایی الهام گرفتن. حدود 1200 نفر هم اینجا مشغول به کار هستن. طبقات اول تا سوم میلاد نور بیشتر به پوشاک اختصاص داره و طبقه چهارم هم کلاً طلا فروشیه. طبقه پنجم هم مخصوص تابلو فرش، سرویس خواب و لوازم دکوراتیو خونه است که جلوتر با هم میبینیم. محصولات برندهایی مثل پوما، پیرگاردین، آدیداس، دسینی، تامی، دیزل، ماکسیم و نایک و در کنارش برندهای ایرانی قرار داره که قیمتها و کیفیتهای مختلفی رو ارائه میدن. خب دوستان، اینجا چند تا از قیمت‌ها رو بررسی می‌کنیم. مثلا مانتوی قرمز رنگ و مانتوی مشکی زرد قیمتش 598 تومن یا حدود 19 دلاره و مانتوی مشکی 488 تومن یا حدود 15 دلار هستش. دسترسی به مرکز خرید میلاد نور بسیار ساده است. تمام تاکسی ها و اتوبوس هایی که به میدون صنعت میرن برای رفتن به میلاد نور مناسب هستند.
ایستگاه مترو میدون صنعت هم که در خط 7 مترو تهران قرار داره مناسبه. از میدون صنعت هم باید از ضلع غربی و بولوار فرهزادی حدود 10 دقیقه پیاده روی کنید تا به مرکز خرید میلاد نور برسید. لینک آدرس گوگل مپ رو مثل همیشه در توضیحات ویدیو براتون قرار میدم. خب دوستان عزیزم، قیمت لباس‌های مردونه هم به این صورته که به طور مثال قیمت این تک‌کت آبی 895 تومن یا حدود 28 دلاره. این کاپشن مردونه 1,195 تومن یعنی حدود 38 دلاره و این تک‌کت خاکستری 695 تومن یا حدود 22 دلاره. این پالتو قهوه‌ای هم 895 تومن یا حدود 28 دلاره. مرکز خرید میلاد نور در طول سال چند بار حراج برگزار میکنه که معمولاً آخر هر فصل این حراج ها برگزار میشه. نحوه اطلاع رسانی این حراج ها هم از صفحه اینستاگرام مرکز خرید میلاد نور انجام میشه و شما میتونید با دنبال کردن این صفحه از زمان دقیق اون مطلع بشید. همونطور که اول ویدیو هم گفتم، طبقه 5 میلاد نور به انواع تابلو فرش، سرویس خواب و لوازم دکوراتیو اختصاص داره و تماشای اون خالی از لطف نیست. یک فروشگاه بزرگ هم تو این طبقه انواع آلات موسیقی رو عرضه میکنه که جلوتر اون رو میبینید.
دوستان عزیزم خیلی ممنونم که تا اینجا ویدیو رو تماشا کردید. اگه از این سبک ویدیوها خوشتون میاد لطفاً برای حمایت از من چنل رو سابسکرایب کنید و خوشحال میشم اگه تو قسمت کامنت ها نظرتون رو برام بنویسید. مثل همیشه شاد و پر انرژی باشید و تا ویدیوی بعدی خدا نگهدار.